حکومت و ناراحتی گرفت کل وجودم و درونم، شد انقلابی و نوشتم کارای اعتراضی. چقدر ظلم و چقدر زور میبینم و میشه دلم خون، قلقم و سرکوب و اعدام فقط با یه دستور. که میدونیم اجبار اعتراف و رسانه میلی و انحراف و پایه های لرزون اقتدار و وقتشه بپذیرید انقلاب و کمترین حقمون اعتراض. مظلوم کشی مگه افتخار؟ حکومتی که باد به کار طوفان درو میکنه و بی اعتباره. حالا زمان اتحاد دیگه نیست، وقت استخاره. وقتی هدف یکی سنگ انداختن جلوی هم اشتباهه. بیا بمونیم پشت هم، نذاریم جوونا کشتشن. آخرای ظلم حکومت و ما نمیمونه پشت ابر.